دوستا و قومای گل سلام. ما کست یک چند روز پیش یک ویدیو ریکارد کرده بودم. ما بین از کست د بنیادی معاشرتی مسائلی خاص طور پر خانوادگی مسائلی که در اینجا است و او خانوادگی مسائل کست از پرشرای سیاست هم است، از دنیای سیاست منیزو کست اقتصادم کلان کنتریبیوشن داره و سوشل والا کسته هم منی معاشرم کسته بلی مردم کسته خاص طور پر بلی ذاتی سیاست بلی مردم بلی زیاد سیاست کسته کلو میندخته و علاوه زو مطلبی ادوانسیزی که مطلب منی دنیای مدیکال شده نه که مطلب آپشنز میده مردم مختلف اونا مطلب تمامی از نه یک جایکی میشه بزمزو خاطر اولادای خاتونو کسته مطلب دختروی ریزه خاص طور پر که اونا که مطلب ما فیصله که اونا کسته او علم را کسته ندارن، زیادترش کسته علم و تجربه کسته ندارن و زیادتر از کسته مشوره گرم کسته ندارن. بزمو دباوی معاشرتی از طرف سوسایتی، دباوی اقتصادی، دباوی میڈیکل والا چیلنجز که ما نیچر هم کسته منی چیزی که ما ده مطلب آپشنزی که طرف میڈیکل میده و دنیای سیاست هم کسته و کل مطلب می پیر پریشر هم کسته نه تمامیش مطلب یک جای کی میشه اونا یک فیصله مونن که وقتی سالها بعد که اونا مطلب تجربه کار میشن وقت کی مفهم وقت کی سرش خلاص تیر میشه در گفته اردو کسته مگه बहुत सारे पानी کسته पुल के नीचे से गुजर चुके हैं मतलब वो टाइम کسته یک بلوک وقت کسته تیر شدن یک بلوک اپورتونیتیز که داشتن یک بلوک چیزای او چیزا کسته واپس نمیاد. ما در بنیاد از یک ویدیو جور کرده بودم کسته بنیادی دیسکشن هایی که اینجا میشه در بنیادی ابزرویشن هایی که ما داشتم مشاهداتی ما او ریکارد کرده بودم میخواستم کسته او را اپلود کنم پبلیش کنم لیکن دو سه روز کسته که واقعیت که شد مطلب دو سه روز که مطلب من سوشل میڈیا یازره کسته دیسکشن ها که کافی بال شده از خاطری یک واقعی که مطلب یک دختر یازره مثلا کسته قد یک بچه گوش دادیم مو دیسکشن هایی که شد خودشون خبر استین یک طوفانی سخت بودو و قار بودو و فحاشی بودو و ناله و چیزا کسته کلو کسته دامنیت بود بزمزو خاطر ما محسوس کردم که مو کسته اینچ کسته دو مختلف موضوع کسته اردوش دو مختلف واقعات که در عمر سوشل میڈیا از مدرو چکر مخوره اردوش کسته لوازم یک چیزی دیگر کسته داره مو ضرورت یک چیزی دیگر داره که مطلب کسته مور کسته گفته از نه کسته امرجنسی ضرورتی ضروری داره که مطلب مو دبلی کسته گب دی او موضوع کسته موضوع غیرت است چرکی مطلب این واقعی که خدای دختر شدت نه بس از او واقع کسته پیش هم کسته می واقعی که مطلب در روز عاشورا شدت بس شما خبر استین بعض قوم هم گفت نمو کسته باید خلاف یزیدی زنده کسته مو احتجاج کنی مو کسته هر کس که مطلب چیزر تو سیاست تو گرد نکنو بزونا کسته بی غیرت هستن باید غیرت تو می دیماند مذهب تو می دیماند تو حمایت مظلوم کنی خلاف ظالم کسته استادشنی و ظالم کسته تو باید یزید زنده کسته دوباره قبضه داشنه بس امی اردو موضوع کسته منی زی غیرت کلو دامیننت گبسته بزمزو خاطر ما گفتم که یک تعریفی غیرت که مطلب مود منی معاشره از مودره خودشم خبر هستین که یک است که تو میگی لفظی معنی نه مثلا کسته تو میگی ما کسته مورم از منی دیکشنری کسته تو اونم خو روت ازی کسته چیز است لیکن حقیقتی است که او یک چیزی که مطلب زبان عربی ماده وجود منی فارسی ماده یا مثلا کسته دازرگی ماده او معنی ازو کسته بسیار چنج میشه خاص طور پر از یک معاشره کسته تو دیگه معاشره که تو موری معنیش کسته بسیار فرق نه خودشم خبر استین در بنیادی حالاتی که اونا داره از او حالاتی که مردم تیر شده از او تجربات که تیر شدن از او در بنیادی کلچر از نه کسته پرسپشن غیرت کسته بالکل کسته اونجا مختلف میشه امزو خاطر موم که مثلا تعریف غیرت که دمنی مردم از مو کسته که ماده دیگه کسته بسیار مختلف است از که مطلب تو دمنی دیکشنری کسته که تو توغمه بس امزو خاطر ما د جایزی که بورم لفظی چزر تو کنم معنی دیکشنری ولا تو کنم ما از او انگل توغنم که مطلب معاشره کسته ور پرسیف که من
بس ما میگم خب منیزی کسته از لحاظی دینی والا کسته بل ما کم تاریخی حوالا کسته بیدم چرکی واقعی عاشورا شدت مردما کسته یک زو پرسپکتیف توقت ما هم زو پرسپکتیفی کسته تو واقعا از زندگی امام کسته برای شما کسته مگم چرکی تمام علماء از موز به قسمتی کبار نمگه حالی دنیا خالیه دیگه موتورم کی کس باری گپ نمیزنه بس ما مجبورم خود دان بلا بیدم ما بایم اینجا بگم دیگه بس زمزو خاطر معذرت محسوس کردم که ما یک از واقعه بگم و دیوم کسته نگاهی که مت مو داره درباره ذاتی سیاست کسته درینه و زو نیاز از اون نقطه نگاه کسته بس زمزو خاطر اصل موضوع که ما من دنوانی اتنی که مت مخالبای من گله کنم شکا کنم که هر مردم ته بی غیرت چه دی کان ته غیرتی بودی یا لین ته بی غیرت چه دی ما کسته مثل می خواستم تو کنم که یار حل زی کسته چیز است دیگه یک ساده حل یه طور بود که من گفتم می‌خواستم بگم که چالنجیزی اصل ویدیو که من می‌خواستم جور کنم اون بود که چالنجیزی که غیرت زنی حاضره در فیس منه ما کسته اصل درباره زو کسته می‌خواستم ویدیو جور کنم لیکن گفتم پیش از او که ما جور کنم ما کسته بعد اول کم درباره غیرت کسته کردیم بس چرکی ویدیو دور دراز میشد من خاطر گفتم این ویدیو ما محدود غیرت منم بس دیگه شرکت دیگه ویدیو ان شاء الله کسته ما میگم چالنجیزی که زنی حاضر کسته فیس نه خب او پیشنه ویدیو که ما ریکارد کرده بودم و ما خاطر از اپلود نکردم که در نظر از ما که معتبالی مردم از ما ذهنی لحاظ کسته دو لیول نرسیده یا ما بگم ذهنی لحاظ کسته تیار نیه مردم از ما کسته او قدر مسائلی فوراً که ما داره فی الحال که در دستری او قدر کلو مسائل است که ما در فیوچر را سوچ نمیتن توق نمیتن اینا لگه ما برای مردم بگم مردم کس شایدم گوش کنه بگرد از ما ریلیونت نیه از یا چی مورد تا که او مسائل دخانیش بایه او زمان که اونا دخانیش کمات خودونش که محسوس کرد او زمان شاید کس مردم ذهنی طور پر تیار شنه خو سولوشن از این چیز است ما خبرم تا که یگو مسئله دان دروازه نماده ټخ ټخ نکده مردم از مو کسته پیشگاهی کسته درباره زو سوچ نمونه پس ما هم خاطر کسته ویدیو رو گفتم نه یار مو مردم از مو کسته ذهنی طور پر فیلال تیار نیه که ما درباره فیوچر کسته کبه یک مسائل خین جماعه آلریدی اینجا است ما امور میخواستم بگم چرکی مو یک کلان حصے مردم از مو مهاجرت کرده از ملکا باز اونا خودشون خبر هستن که تنی است که اونا از باقی معاشره از جدا باشه اونایی که مهاجرت کردن در غرب رفتن خودشون خبرن اونا مور از کویتا از وطن از ایران اونجا کسته دختر میگیرن باز اون چی کسته داماد میگیرن خودشون خبرن نی وابستگی فامیلی هر دو طرف است اگر این طرف متاثر شونه اثرات چو طرف ماه بزمزو خاطر ما میخواستم دوباره ایزو کسته بگم لیکن گفتم نه بیل ما اول کسته یه چیزا فوریه بعضم اگر روز ضرورت شد یک روز شاید اپلود کنم اگر ما محسوس شد لیکن فی الحال ما روک کردم خب بوری کسته طرف مسئله غیرت کسته پیش از که ما غیرت را بگم از لحاظ معاشره که مطلب مو درو کسته پرسیو منی خودون چون خبر این نال مثلا د معاشري حاضر خونیه اینال شما خبرن منی هندوستان کسته یه بسیار کټه مسئله کسته جور شده خود چون خبرن که اون چی کسته چیکار میشه که بله روی دخترو کسته تیزاب که میندخته یعنی شاید شما کسته خبر باشین منی هندوستان کسته بسیار بسیار کلانشو جور شده منی تمام اقوام شسته منی تمام مذاهب شسته هندوش هم منه مسلمان شم منه تمامش دخترور کسته هر دختری که مثلا بچه که مور میخواه یا دختر کسته قبول نمونه یا او دختر کسته فر مثال قد بچه خسته لیکن او کسته ارسش قدگو کس دیگه مشه به هر حال که مطلب بچه گدید که مطلب اینال دزی نمیرسه بزرگ کسته بلی روش کسته تیزاب میندختن مگه خو که اگر تو از من نموشی بس مطلب تو از ایچ کس کسته نموشی مطلب یک تو کن دنامی غیرتی آماده لیکن او بسیار بسیار کټه ایشو کسته ده منی هندوستان کسته جور شده و خودون چون خبرین همی گپ کسته منی افغانام کسته ای بسیار بسیار کسته کلان ایشو است یعنی شما خودون چون اندازه دین که مثلا اگر یگو دنه ذاتی سیاست شی فرم مثال کسته قد یگو چیزه کسته که منه فرم مثال اگر مطابق فامیلی مرزی مطابق فامیلی کسته کر آرسی نکت ما دم مسائل اوور دارم ما درو تاریخ غیره دنم کسته از نگاه از مو کسته مسائل از مورنم ما خالی مگم هیچ طور مسئله جوشته دیگه شما خودشم خبر هستین که اگر او خلاف مرزی کوابیخ یا خلاف مرزی فامیلی خموره شما خبرن که خاطر مکشه منیم افغانا کسته لیکن منیم زو معاشره کسته شما وش منن که دختروی ریزه کسته ریزه دخترو 6 ساله 9 ساله دخترو کسته سودام شه
سودا یعنی مطلب فول امزوالای کی بابیش میگه خو یعنی دختر چند لاگ یعنی قضیه مطلب در چند لاگ یعنی قض دخترو که سودا میشه نه دیگه شما شاید چند روز پیشی که استوش کردن که دختر ریزر که است که مطلب قد یک دنه مرتکی که خدا خبر 50 ساله بودی چند ساله بودی قد از او که منو دختر طوال 6 ساله که چند بازمو قد گفته نه صبر کن که مطلب تا 9 سالش نه صبر کنی 9 سالش نه تا مطلب عرصی میدان نشده لیکن تو باید که قد دختر بخشش باشه که تا دختر تاوت هم بستری نه کن تا که مطلب 9 سالش نه دیگه شما خودون چم خبرین که تعریف غیرت مطلب د کدام لیول مطلب چه قص کیل شده یعنی مطلب او آدمی که دختر خور میده 6 ساله او مطلب نه غیرت بابیشی نه غیرت برارشی نه غیرت فامیلی شی غیرت کدام شرم شه سیم گارسی نه دیگه قانونیه اونم که طفل است و دویم گپ شما خبر استین که منی مسجد و منی مدرسه کست اولاتای ریزه هیچ کس محفوظیت نیه یعنی شما ویدیوهایشم تو که اونایی که مذهب درس میده شون که ریشتنن و لنگی درنال خو قصار شما تام خبر ممکن ما خالی شما رو میگم که امو مردمایی که مردم را پیش قضاوت نه مردم برای قضاوت پیش کی مروانه کسته اونا زیاتر منی عدالت نه مور پیش ملایق کسته مور برای قضاوت که شما خبر استین بچایی که غریب است فامیلی که کل اولاد داره بچای که سنبال نمیتونه ریز اولادار کسته رینه در مدرسه کسته اونا منجی شاو روز میشنن قد مختلف بچای هم ایجایی که از نه کلانتر هستن خوراک منجی خوش منجی هستن و شما خبر استین قد از نه چی کارا کسته میشه دیگه ای تو کنو باوجود از او کسته او معاشره افغان کسته اونام گمو غیرتمندی باوجود از او که بچایشی ثابت نیه خاص طور پر علما طبقش خاص طور پر ملا طبقش که مطلب رهبری سیاسی شرم داره رهبری روحانی شرم کسته روحانی او غورم کسته دست چی علمایش است و سیاسی شرم کسته شما خبرن که دست علمایش است یا خو کرته حکومت چسته که از الف تایاش دست چسته که شما خبر استن که اکثر از علما از من مدرسه خواندن دریزگی خوناش او روز مدرسه بوده و شما تا خبر که من از مدرسه کسته بچه ثابت نمونه و اونا کسته که آمدن دیگه اونا وقتی که اونا منی رهبری یک معاشره که دست خود بگیره او اگر چیزا نباشه و اگر حساب کنو که وایلنت نباشه کی باشه دیگه مطلب کسته اگر اونا قد بلی خودون یک دیگه کسته رحم نمونه دیگه اونا کسته قد دیگه مردم کسته چطور هم کنه شما خبر هستین دیگه از تمام زیاد دعواداری غیرت هم کسته او گویه خودشم خبرن از تمام زیاد دعوار که مو غیرتی لیکن حقیقی گپ این است که ذاتی دختر شی ذاتی چیزا کسته ولات مرتکش خوز از خاتونوش که زیاد مرتکوی او کسته انج مظلوم است و شما تمام شما خبر هستین ما شما یک چیز است که ریکارد شده ثابت شده داکومنتری خودون علمایش گفته ویدیو ریکارد شماده تمام شماده حتی که انگریزا ال ریکارد کرده انگریزا که ریکارد کرده او خو کرده انسان خو بیل بوزو خر کسته لا اشتنشته ریکاردی ده تمام چیز کسته معلوم داره داکومنتری شده خب به هر حال ما مطلب از خاطر از گفتم که ما مثالی معاشره افغان رکسته برایشم دادم یا مثلا از هندوستان برایشم مثال دادم که تو کو یک گپ که مثلا کسته تو دمانی کتاب میگرنی وقت که دمانی معاشره مایا او چی قدر مثلا کسته معنی از کسته فرق منه ابزول یاس منی معاشره از مم کسته درو کسته معنی از کسته درو بدلیم شه خب بوری پیش از که ما مطلب درباره معاشره خود مزید گپ دی ما اول کسته مذهبی نقطه نگاهش کسته تو خونه اینال تو کو ما از پیش که مثلا ویدیو جوړ کدم درباره ازی که مطلب حاضر ګوره کی گپ زدم مقصد از من نبوده ما هیچ وقت نگفتم که شما کسته در خلاف ظالم کسته استاده نشین یا گپ نزنین یا د حمایت مظلوم گپ نزنین یا مثلا کسته د مظلوم کسته شما حمایت نکن مقصد گپ از ما کسته همیشه بوده که یار شما او کار کنین توجه شما یعنی چرکی حاضر انرژیش کمه وسایلش کمه ریسورسش کمه و د دانی بلایه و از خود دفاع نمیتونه یعنی مطلب پوزیشن حاضر بسیار کسته ضعیفه و زمزو خاطر د مطابق حالات حاضره ما گفتم یار شما از تمام که مظلوم فعل خودون شما هستین و شما باید خودون خورکست مدد کنین و شما انرژی خورکست طرف یک کار کنین شما از وس شما است شما میتونین د عنوان مثال ما کست بیل اول یرو کست بگم برای دوستا تا که مست بریز نکست واسیشن
باز ما درباره یزید زندم کسته گپ میزنم اورم کسته جواب میدم لیکن ما کسته پیش از او کسته ولی میخوام برش واضح کنم. مثال طور پر 2 سال شده که مثلا کسته دمنی خاورمیانه جنگ فساد است. دمنی جو کسته شما خبر هستین که در حساب 80 90 هزار کسته عامه انسان ها کسته کشته شده. دمنی جو کسته تقریبا 40 50 هزار کسته خالی اولاد ریزه بده طفل بده. دیگه شما تو که منی نمزی 2 سال یک بلوک کسته مردمایی که از مختلف چیزا بودن اونا رفتن کوشش کردن که مدد کنن. اینال شما مو گریتار کسته مو دختری چیزا که مثلا کسته دوباره انوایرمنت و دوباره زو کسته چیزن خوش خبر که کشتی گرفته رفت که مثلا ما امدادی سامان منی کشتی اونا یک کوشش خو کت رفتن که اونج برسن خود اونج گرفتارم شدن در جیلم رفتن. منی زو مسلمانم بودن منی زو کسته عیسایی هم بودن ممبر پارلمنت هم بودن مختلف مردم مختلف لیولا کسته اونا کوشش کردن خوب برسن و یک گلوگ انگلیسای دیگه هم کسته کوشش کردن که استوری مصر کسته بور مدد برسن اونج خون شما برن که پلیسای مصری کسته اونا رو گرفتن و شما ویدیوهاش مشکن که زاری نه که یار مر بیل برای خدا ما میخواد بور مدد کنم دمزی مر بیل که ما مدد کنم زاری نه پایش میگیره پیش کسته دستاخ بنده منی امزی 2 سال تو مر مثال بدی که یک دنا آزره امینا که مگه یار مو د خلاف یزید زنده کسته مو باید آواز بال کنه امی 2 سال شده نه 2 سال کافی عرصه شما مر بگین یک دنا آزره خاص طور پر مو آزره گویی که مگه مو د خلاف یزید زنده کسته امینا یک گونی چاول کسته بال کده باشه از کویتا یا از ایران یا از کابل زرجه که مگه امینا بال کده برده رسنده باشه یا کوشش کده باشه یک دنیشت مر بگی چرا که نمیته نه دیگه خودون چون خبر هستین و دمنیم زی 2 سال که است شما خبر هستین منی سوریه که است مطابقی مردمایی که منی چیزا که است 7000 دن علوی ها کشتشت نه علوی 7000 نفر که است شما مطابقی بعضی چیزای داکومنت که مطلب خودی مردمای عیسایی که است اونجا گفتم ما یک دنازی راهبه های عیسایی که است ما در گوش میکردم او دعوا میکرد که کرتا 40000 45000 نفر که است کشتشت دیگه شما تو کن 45,000 نفر د مظلومانه طریقه کسته که کشتشت منش زن بچه اولاد ریزه دیگه بریم زنا چیکار شد برای امزونا کی مدد کرد منام خو مطلب شیعه شما نه و خو مطلب اونای دیگهش خو کرده سنیش ای خو مطلب هم فرقهش هم خسته حضرت علی علیه السلام کم سے کم قبول داره دیگه مطلب از لحاظ مذهبی مطلب شاید قضا محکم نباشه مطلب د نماز روزی خونش محکم نباشه لیکن کم سے کم امامات خو مان بعضیش میگم 12 امام مان نه لیکن نماش خبر نه دیگه صرف نام حضرت علی علیه السلام خبر نه امام حسین خبر زیات اونا خبرم نیست لیکن باوجود امزو از لحاظ عقیدتی قد شما نزدیک است منیم 2 سال شما بریم زنا چیکار کردین شما مر بگین یک گونی چاول تو مر بگی یا یک دن خاندان شما مر بگین که شما نجات داده باشین خو نه کدین دیگه علی حقیقت گبی میسته که منی سوشل میدیا گفتو مردم زنده‌باد نه دزنا مدد میشه نه کس شمور میشناسه نه کپ شمور کوش من دیگه مردم که شما بیان بده که بیان بده چیکار میتن پس همزو خاطر آرگومنت از ما بود که یار حقیقت است که شما باید حقیقت پسند است که امو کار کنین که شما میتن دینوان مثال آرگومنت از ما بیسیکلی چیز است از می است که یار اگر تو فر مثال یک سنگی 45 کیلو یا 50 کیلو تو بال میتنی خم سنگ تو کست از وست است تو مور کست تو بال منی فر مثال کست تور مگیار ما امیر کست یک 10 میتر کست برده میتن خود سنگ 50 کیلو بال یک 10 میتر مبری مندشتی ریس منی باز کست مو سنگ میگری باز 10 میتر می 10 میتر که تو موری تو هم سنگ رو دیگه جای می رسنده میتنه یک 2 سال لیکن یک زمان است مردم یار تو بی غیرت استی که فر مثال کست اینجی سنگ است که کست 5000 کیلو وزن چسته تو دی جایزی که وزن سنگ 5000 کیلو تو بال کنی تو کست رفتره یم سنگ 50 کیلو که تو بال میتنی میر تو برداری خال تو مور میگیار ما واقعا نکر ما ای خو بی غیرتی که ما همین سنگ که ما بال میتنم میر ما بال ما برم سنگی که 50,000 است 50,000 کیلو است ما مور بال کنم تو که ارج که کوی نه زور میزنم پورا 2 سال که تو زور دی تو شاید اینترنل ارگنتم اوگار کنی خودخورم اوگار کنی لیکن تو سنگ از جاش یک قطرم شور داده نمیتن آرگومنت از ما که نمی قزسته گب از ما صرف دمی قزسته دعوت از ما که صرف ما قزسته که یاره مردم نوجوان را بچه را شما پشتی او تا کارا نندختین توجه از نارس پشت چیزا ندخل که ذهن از نزایش نه تایم از نزایش نه وقت از نزایش نه و اونا کسته تو از پشت از او کاران نندختو که اونا کسته زیرو
و نه برای خود خوب بهتر، نه برای فامیلی خوب بهتر، نه برای فیوچر خوب بهتر. باز امزو خاطر ما گونار شما د بیراها ننداختین انرژی توانایی از نرکست شما ضایع نکن. امزو خاطر تو برای او کار کنین که او یک انسان میتونه، مثلا ما کست میتونه. باز امزو خاطر کسته دیگه برای زو کسته آرگومنت از ما کسته صرف ده امزو تکنو نام گنه شما کسته بغیرت هستین. خب ما بار کسته ما دوباره یزید زنده کسته ما تایم شم ضایع نمونم، تقریر نمونم، بور کسته ما یک مثال کسته تاریخی میدم. مثال تاریخی کسته شما جنگ الحره کسته شما برن گوگل کن. الحره AL کسته HARRA کسته، یا در عربی اگر شما میگین الف لام هی، هی یزو دو چشمه والا نه، هی یمزو هی خی والا کسته، امزو هی والا کسته ری و کسته زبط هی چیزا والا کسته مو که بله سرخ دو نقطه در دیگه. شما اگر الحره جنگ شرکسته شما تلاش کن بله گوگل کسته شما کسته دیتیلش بله شما فول د قراری کسته شما تفصیل کسته تو میتونن. خب ما این جنگ کسته چرا مثالش میدم، چرا که بعد از واقعی کربلا شد منی زی جنگ کسته او دملی مدینه شد و امام سجاد علیه السلام کسته زنده بود. امام سجاد زنده بود. امام سجاد کسته دملی مدینه کسته بود. فوجی یزید کسته این مردمای مدینه کسته بغاوت نه خلاف بنی امیه کسته، خلافی مطلب کسته یزیدیه کسته، یزید کسته زنده، امام زین العابدین کسته زنده، امام زین العابدین در مدینه. بس چیکار میشه؟ بس این مردمای مدینه که بغاوت نه اینا کسته حکومت مطلب عهده‌دارایش که بود و مردمایی که تعلق شده بنی امیه بود اینا کسته از منی مدینه کسته برو بدن ولی از نه حمله نه دیگه مردما کسته بغاوت نه مردمای مدینه کسته. باز یک بلوغ از کسته ما پناه میره از دست مردم کسته پناه میره در خانه امام زین العابدین. امام زین العابدین کسته اونار در خانه کسته پناه میده از دست مردم کسته دیگه. شما خودشون توخ کنین. ما کسته ازی پیشم کسته گفتم که منی اسلام کسته تو تفریق نی ما بین پناهنده و ما بین مهاجر کسته توخ اینا دشمن شدن. یو مردم بودن که اونا کسته بابی شرکسته امام حسین علیه السلام قتل کردن و اصحاب امام حسین کسته قتل کردن، مردمایش رسیر گرفتن. شما استوریش خبرن دیگه. خاتنو شرکسته به حرمتیش کردن، مثلا کسته حجاب سرش گرفتن. به هر حال باوجود امزو وقتی که اونا دان دروازه امام سجاد مایا دشمن چسته لیکن امام سجاد کسته اونا را در خانه کسته پناه میده. از بعد کسته یزید کسته میخواه مطلب مردمایی که حکومتایی که در من عراق نداشتن اینا رو گیر شما کسته برن بله مدینه کسته مردما را می بغاوت که خلاف از موجودن بغاوت شما خودل لیکن دیگه یک زنی کسته ابن زیاد شما خبر هستن که ابن زیاد کسته من قتل امام حسین شامل دیگه فوج کسته ریکه ابن زیاد میگه ما تازه امام حسین کسته تازه واقع کربلا شته زی واقع کسته ریسنت ما یک زول خشته ما کسته دوباره زول واقع نمیخوایم کسته برداشت نمیتن حکومت از مو کسته تاب ضرور نمیتن زو خاطر رو کسته انکار نه بزنا کسته چیکار نکی چیز رینه فوجیای رینه که اونا کسته از منی سوریه کسته بودن دیگه شامی مردم که است ما شامی فوج که ما بزونا قد مدینه کسته مدینه والا مردمایش کسته خلاف از نکست استاده مشه و جنگ منه جنگ نه خلاصه به هر حال نکسته شکست مخره. وقتی که شکست مخره اونا کسته مری 3 روز منی مدینه کسته قتل عام منه. خب منیزو وقتی که قتل عام منه منیزو هزاران نفر کشته میشه، منیزو هزاران نفر کسته چند صد تنی شکسته صحابه بودن. ام منی صحابی کسته مهاجر بودن، ام کسته انصار بودن و اونا کسته منی 3 روز کسته خانه مردمار لوٹمار نه خاتنور قچی ناجایز کسته منن زبردستی کسته شما خبرین دیگه المانیش کسته و سال بچی اینا کسته مگه از 1000 دنه زیاد کسته اولاد ناجایز کسته پیدا میشه برای 3 روز. منی زی 3 روز یعنی مطلب شما خودتون سوچ کن یزید زنده بوده، یزید زنده خب فوج رای کده امام سجاد کس د خلاف یزید زنده اینا نموگه که مطلب شما یار مو د خلاف یزید زنده کس باید استادش یعنی یزید زمان یزید زنده بوده، یزید زمان امام بوده. امام سجاد کس وقت که فوج مای مردمای استاده نه مردمای پوره شهر مدینه کس خلاف از استاده میشه جنگ منن امام سجاد منیزو شامل نمیشه منیزو جنگ شما مر بکن یزید زنده امام زنده او کس منیزی شامل نمیشه و اونا برای 3 روز پورا شهر مدینه کسته خاتنور قچکار بطنه مردمار کسته مکشه خانار کسته لوٹمار یعنی ظلم ده. امام سجاد کسته خلاف ظلم استاده نمیشه بال نمیشه منیزی کسته حصه نمیگیره
مخالی گب میخوایم این شمور تعریف غیرت اصل کنم و یه واقعا کست ما شمور خاطر از میگم شما خو میگن مو پیروکار امام دیگه سنت امام کسته خو چای که حضرت علی علیه السلام گو کار کنه امام حسن کنه امام حسین کنه امام سجاد کنه یا امام محمد باقر کنه ختام شی گست دیگه امام ختام شی گرنگه هی ترخونی که مطلب امام مختلف باشه لیکن ما خالی شمور در اون سیچویشن شمور در اون سمجانم کی تنی که مطلب شمور چر که مو تمام وقت تمام از نر کست مو بیگ پیکچر نمیگیریم نه مو خالی مطلب ریزه ریزه ټوکړه ټوکړه منایش کی دزمو برای فایده مو صرف منار مو کست میگیریم زو خاطر مو نمو فهمی اصل کست مو تحریف منی امزو اصل معنیش کست بس خوب دیگه اینا کسته اینی قز مطلب کسته اینی مطلب انت ظلمام شه امام سجاد کسته بس سوالی است که امام سجاد چرا استاده نشد خو زنده بودی تو چرا نکردی باز از خاطر ازی است که شما خبر هستین که امام سجاد اگر استاده مشد دو زمان کسته قد نکسته بازو چی کار مشد که اونا را کسته چیزا میداد در دیست از نکسته یک بهانه میداد خو کسته بغاوت کده یا ناکسته قد باغیا است و ناکسته نه صرف امام سجاد مکشت بلکه هر چیز که باقی مانده اهل بیت کی بود و چیز که در روز عاشورا که باقی مانده اونا هم کسته اینا مکمل میکرد خاتونوش بکش اولادش بکش خودونش کسته بکش بس ختم شد بس برای امزو کی پریزرو کنه او چیزی که ویلیبل نه او چیزی که مطلب با ارزش است دیگه امزو خاطر امام سجاد مطابق زور خود دیدت که خو ما نمیتونم و خبر بود که اینا مرد ما شکست میخورم و خبر بود که مطلب اگر ما د چیزش نم خودم کسته د اول چیزام شي ورش قص که باقی مانده اهل بیت بود تمام شکست از بین مور و زمزو خاطر کسته امام سجاد من ازی حصه نگرفت اینی چیز باید شما کسته بفهمن حال اگر مطابقی ارگومنت مردم از مو باشه دزی دور اونا کسته میگفت نعوذ بالله امام کسته بی غیرت د خلاف یزید زنده کسته استاده نمیشه یزید زمان کسته استاده نمیشه د خلاف ظلم کسته استاده نمیشه بس امام سجاد کسته که اونجا مانده خود چیکار میکنه شما خبرن که نامش زین العابدین امام سجاد کسته تمام اکثر تایم کسته بلی عبادت میکرد و ازو کده اهم سنتی امام سجاد را از اون زمان که مطلب مو دزی دور مطلب بنی اونا چیکار میکرد که پرایویت والا کسته چیزم کرد پرایویت والا کسته آزاداری میکرد یعنی مثلا امی قرار که امروز خاطینو از مومنه که مثلا کسته د خانه جمع مشن نظر مونن یک دن عالم دین کوینه و کسته یادی روزی عاشورا کسته مونه یادی چیزر کسته واقعیت ازور کسته بیان نه بس غم ازور کسته مناونه یک نظر کسته مخری یعنی یاد ازور کسته زنده منه امام سجاد که نه دور از نه این میس سیستم بود بی آی شم میکرد امام کسته مکار میکرد که مردمار کسته کوی میکرد خانه کسته پرایویت والا کسته بزونار کسته دواره واقعیت کربلا کسته بیان میکرد مردمار کسته نظر میداد دیگه تو کو ای اصل سنت است لیکن امروز مردم از مو کسما درو تعریف غیرت مون خو بزنال تو کو امو ترکیب معنی غیرت ده منیز مو کسته درو تحریف شده اونجا کسته تو کو بزنال مو واقع تر کسته مو گر فاست فورورد کنی امروز کس مو چکار نه مو کسته کار دیم کمنیزو کسته منی زود او طریقې د جایزی که مو یادی شهدای از نار کسته زنده کنی واقعات کربلا کسته زنده بیلی مردم کسته مور کار نیمیزنه دیگه شما خودم خبر نمی کردید دو کسته امیخ مطلب تحریف است یعنی است یا فر مثال مردم کسته زل جناب رو بدرن امیخ مثلا کسته در نظر شما تحریف است یعنی است یا ازو کدام چیزیش کسته که مثلا کسته تو مردم خودون خمانی گیل کسته که ولت چیزا میده حال تازه چیزا کسته مردم درو شروع نه که گیل بیرو در روی خود سر خود د کالای کسته دی معلوم نی دیگه یک یا لوح کرتن نو تازه کسته مایدن تو قدم که مو اجدار مثلا در ای چیزا کسته چنایا یک دره که مثلا منیزو کسته مو اجدار کسته نشون دی ال اجداری چینیر کسته وردن کرده د منی ماتم کسته این مطلب شما تو کنده روز یک نو کاراکتر کسته نو چیزا کسته برو بدرم شه بالکل رنگی یک سلیبریشن وری کسته مثل چیزا وری کسته و اصل یکی مطلب یادی واقعات است یاد از نر کس زنده نگاه کده است و کسته بالکل از غول گم شده اصل که پیغام کسته و کسته از غول کسته درو گم میشه خب
دیگه نال ما از خاطر زو چیزا کدام نال در نظر از ما کستم کم شاید تیار باشی بریزی که غیرت را کستم چیزا کن تو امام سجاد علیه السلام اگر مو کسته چیزش کسته بگیری کردارش کسته بگیری از امام سجاد بعد دیگه امام کسته مثلا امام محمد باقر تو کن امام جعفر صادق علیه السلام که مو مذهب خوشی میگیری دیگه امام هم کسته شما تو کنی دیگه تمامیز نکسته هیچ کدام از ناز با تلوار گرفته و جنگ کدو و چیزا کسته نکردن خلاف یزید زمان خو یزید زندگی کسته و ایستاده نشد چرا اونا کسته یک اهمتر کسته پیغام داشتن یک اهمتر کسته کار داشتن نو اهمتر کار کسته او پیغام از ناود او چیزا کسته اور کسته زنده نگاه کدو چرا اونا د دیست حکومت بانه نمیدید کسته شمور بکش یا علم کسته ای چیزا کسته ای بعضی قومای مو کسته هیچ زار کسته سرش خلاص نمیشه میگه شما که قومایشون کسته د دانی بلا است نه شما خبرین که مردمایی که یک بلوگ است اونا کسته پشتیبانه میگشته خاص طور پر قومایی که مثلا کسته دمنی غرب میشنه شما خبرین بچه که از ما دوباره کسته ده چم بدم بچه از نرس بدم چاره رمزولا ورغلا کسته او همو چیزی کسته نگانه تنستن ولی سوشل میڈیا مات که مو کسته مریضار کسته مریضای کسته معلوم نیه کسته غلط دوائی ده غلط چیز ده مو کسته مریضای کسته من مریضای یهودی رنتر قچی کدو تو خود از کسته دانی بلا عرف دیگه عالم کسته شما خبر هستین که یک بلوگ مردم است که یار نمیخوایم وجود از مور قبول نداره چیزی از مور کسته قبول نداره اوناس پشت بانه میخواه دیگه دو زمان که مطلب تو درو ضعیف هستی تو درو کمزور هستی مردم کسته یعنی خود تو سوچ کنی علما بیل که درباره معاشره ازر کسته کم بایم حال شما تو کنه همین مریاباد بیروری چی قضا یک دن ریزه در مقابل آبادی که دمانی پاکستان است اینا خو گفته در اردو که ما میگه مثلا کسته آٹے میں نمک کی برابر امین آٹے میں نمک کی برابر مردم کسته امینا شما خبر شناستن که تمامی همین مردمایی که گردبار شما است چای که حکومت چای که همه مردمای چیمش بال نمیشه همین قز مردمی که یک قطره کسته امی برابر نمک که دمانی آرد است امی قز مردم رم کسته وجود چی برداشت نمونه امیرم کسته شما خبرن که گای قتل عام منه و دید که از والا کسته که نشد باز از بعد کسته این دفعه کسته کوشش نکی جوانای شرکسته بیراروی کنه یک طریقه است که منی علاقه شد بالکل د سرپرستی حکومت کسته بالکل د سرپرستی اداره کسته شما خبرن نشاور چیزا کسته ماه انواع و اقسام نشاور چیزا کسته شما خود شما خبر هستین دیگه علی بعضی که قصه نمای کرتن نمایش الله خبر کستن نوجوانان کستن اندختن اقص فریلی کسته ولون ال کاری حکومت نه دیگه الان خون یک بلوگی داره است که مطلب کارش میست که نشاور چیزار کسته روک کنه و بچه‌ای که مثلا کسته طرف نشامور حکومت خو باید اداره نوجوانان است باید برای نوجوانان کسته کار کنه که مثلا نازی چیزا کسته بچاو کنه شما تو نه برای بچاو برای دجایزی که مطلب جوانار کسته بچاو کنه چیزا اونا خودون چی کسته الاو نه فول فری سپلای کسته مردم ما کرده د زیات چندم که کرده دان خانه کسته دیلیوری میشه یعنی ذاتی سیاست هم کسته خود در نظر شما چیز است در نظر شما کسته حکومت ما مرخمی تر معلوم شه که حکومت میخواد که می مردم کسته نرخ د زلیز ولا نکشتی بلکه نوجوانای نر کسته طرف نشد انداختی توانایی نوجوان از نر کسته چیزا کنه در نظر از ما خلاف یک سازش ما یک منظم سازش ما و دوم اگر مثلا کسته پالیسی حکومت هم که نباشه پالیسی حکومت فدرال ولا نباشه مردمایی که دمنی سرکاری اداره است که از دیگه مردم هستن اونا د بنیاد تعصب خوشایدی چیزار میخواه اونا که من انتظامی هستن و من چیز هستن منم شاید پالیسی حکومت باشه شاید یک گروه مردمایی که هستن که مثلا تعصب در خط قوم از مو کسته من انتظامی و من چیزا اونا شاید از قصدی قرار منم بلکه این قوم کسته چیزاش نیم بلکه نامن شراب و انواع اقسام نشه کسته ختشنه و ای که مطلب درو خاطنوی بد کسته درو چیزا میشه ایم خو یک چیزا هستن ایم خو مطلب د زیر سرپرستی درو میشه ایت نه که مثلا کسته د نظر از ما قدم کسته آزادانه نمشال مثلا کسته بس دیگه نال مثلا کسته تو قانون نه صرف کسته برای نوجوان بچایشم کسته برای یال کسته برای نوجوان دختروشم کسته درو بلی زی چیزام خود جای زی که مو اینی چیزار کسته مو سوچ کنی که او چیز که برای مو ویلی بله با ارزش هم تر که برای امام سجاد کسته او چیز که ویلیبل بود او چیز که با ارزش بود برای زو کسته فوکس کرد دور گرد برچی جنگ و فساد کلو بود مردم کسته کشته شد کسته اونجا خون ریزی بود مردم زنا شد هر
خودتون خبر هستین حتی که مکه را کسته، یعنی بعد از اینکه اونا بله مدینه عملنا اونا کسته بله مکه مورن مکه را کسته لا درم، یعنی خانه خدا دیگه از او که بالتر چیزا خونی نه، لیکن باوجود از او کسته امام سجاد بریزی چیزا کسته بالام شد نه دیای ماما کسته بالام شد. یا عالم بریز مو کسته درو نوجوان نسل مو کسته درو دست مور منی نشه کسته درو مورن از تعلیم کسته اونا کسته دورم دجایزی که سرمایه مو جور شد اونا کسته درو بریز مو بود جور شد. خود خبر اگر منی نوجوانا کسته طرف نشه رفت ای که بابای پیر شی چیکار کنه، ای که بابای پیر شی در آخر عمر کسته اونا باید دست پشت اولاد خو بگشته که اونا کسته کو منی گو کڑا کسته نمره ده گو جای کسته یا گو کسی اونا رو نکشه یا منی جیل نره خلاصه دیگه تو خود خبر هستین دیگه خو پرت انرژی و توانایی و پری چیزی فامیلی شکسته مردم شکسته بریم زو خمار و دختروم کسته میترست. اگر دخترور تو یک دفعه که اندختی دم زیلین نوجوان دخترور کسته بیچارگور که یک دفعه که تو درای خراب شیر اندخت، یک دفعه که عزت چی رفت ناموس یک دفعه رفت باز او کسته دیگه منیزو کسته غیرت نمونه دیگه منیزو دختر باز او میگه خو یال ما بیزم رفتم دیگه باز او بازار ارکار نه دیگه خرکاری بتنه میگه بیل خال نام عزت خونه من بیل کم کم مقابل شي یک پیسه خوبه یک چیز خوبه که مطلب یک گفتیز نگون خوردنوش ولا چیزا خوبه یک نمایش ولا چیزا خوبه بلیزو بای دیگه یک کسته بسیار یک چیز است برای امزی که در نظر از ما در زی دور اصل غیرت اینی است که مثلا کسته تو برد و کشت و مردم مثلا کسته مو نوجوان هر چیزا کنه که برد و روی دخترو کسته تیزاب بندخت یا فرم مثال کسته دخترو قد گولی ده یا فرم مثال کسته برو بچی افغانه بکش برای چیزا کنو اصل غیرت دی است که مو کسته پریزرو کنه و چطور پریزرو کنه چطور مثلا کسته تو میخوای دختروی خور و دختروی خو بچای کسته مو یک دایرکشن میدی برای بچاو دخترو یک پروگرام کسته میری دختروی خور بچای خور کسته او قدر با چیزا کنو قدر مطلب کسته منیش کانفیدنس بندختی قدر منیش ویلیو بندختی قدر منیش شخصیت بندختی که مطلب کسته نارمل منیزو محفلایت نره این مطلب کسته او دخترو و بچای غور کسته لیفت نه نظر خیت نه مقابل شیت نه برابر شیت نه وقتی که تو از خودت یک عزت نفس داشتی و تو مری کانفیدنس داشت ویرم شما خبر استن که تمامی مردم کسته نفسیات چه منی معاشره اگنی بعضی کسته اعصاب آهنین داره لیکن یک گروه مردم است که اعصاب شکسته بسیار بری کسته اونا در ریزه چیز کسته اونا میده میتن شخصیت چه فول ریزه چیز کسته دیگه نال ما میخواستم ایر کسته مزید کسته منی زو بگم نالی لیکن ما کسته گفتم اگر همی عالم ویدیو کسته دور دراز میشه ما شاید کسته گپ خور کسته اینجا رسنده باشم که مثلا یک تعریفی نرمال غیرت امویه نه که مثلا کسته مردم هم یک چیزی که تو بارزش است نالم بریزو کسته تو یک در انگلیسی کسته موشه که مثلا تو جلسی گفتم شد دیگه تو پازیتیو والا کسته تو داشته باشی نال فرمسال تو میگاری خوار مزمسته یا مثلا کسته زن از مسته یا مثلا کسته دختر از مسته تو کنی که فرمسال گو کس چی می بد کسته دبلیش نه یا فرمسال کسته نه فرمسال کسته اونار تو محفوظ کنی اولاته کسته تو از او چیز کسته بریزو محفوظ کنی مطلب نارمل گپ شسته لیکن اوورال کسه ای خو یک بسیار یک محدود چیزی هستند که مثلا تو اویر است که مطلب یار ما یعنی چیزا بریز ما ارزشمنده یعنی ناموس ما یعنی کسته ما کسته بریزی ایر باید پروتکت کنیم این مثلا کسته غیرت است لیکن در نظر از ما کسته ای بسیار محدوده ای مطلب تو صرف در معامله دختر خو یا در معامله قوم خو یک احساس است لیکن ما میگم غیرت از کسته برادر کسته چیزا در مطلب که مطلب از امام سجاد ما بخیات بگیری و است که تو یک مو بر طرف یک اکشنی که مثلا کسته تو را بیتن بلیزو عمل کنی یعنی پیش از که امی واقع شونه تو کسته پیش دستی از کسته تو بریزو باید کنی نال فرمسال کسته تو بریزو چی پروگرام ها میتنی چی عملی اقدام ها میتنی چی کار میتنی که دختروی بچای تو کسته امونا کسته خودون محفوظ کنه. خب قوما کسته در نظر ما می فی العالم قص کافی است ما شما دعوتی دیسکشن میدم شما دعوت فکر میدم شما کسته چی سوچ منین شاید یکولو شما قدسمه کسته دیسگری کنین ما میخوایم کسته تعریفای شما کسته از غیرت بشنوم شما کسته درباره از چیز میگن شما در نظر شما چی تایپ حل بریزی میتونه باشه چی تایپ سولوشن ما میخوام اپینین شما رو کسته کوشش کنم امیدم در دیگه ویدیو کسته میر ما مزید واضح کنم و منیزو کسته ما درباره غیرتی چالنجز که بله غیرتی زنای از رسته ما درباره زو کسته گپ دیم خیال خو بیلین یک جهان تشکر